سنم من حتی تحمل ندارم که سعید به دختر دیگه این نگاه کنه. همسر اول اصلا نمیتونه همچین چیزی رو تاب بیاره. اجازه نمیده شوهرش دوباره ازدواج کنه. دوباره ازدواج کنه؟ نکنه تو فکر میکنی که سعید با سعدیه ازدواج کرده؟ من فقط دارم سعی میکنم همدردی کنم. سنم این فقط یه فکر بود که از ذهنم گذشت. یاسر، یعنی تو اصلا سعیدو ندیدی؟ چرا با داداش سعید حرف زدم، بعد خیلی عادی دعوت هم کرد برم هتل، بعدش هم گفتش برای شما رزرو شده، ولی انگار اصلا براش مهم نبود. بعدم گفتش که خودم با زهرا صحبت میکنم. میبینی سنم، معلوم نیست سعدیا چطور انقدر سعیدو جادو کرده. من الان برمیگردم. من همه سعیمو کردم که آمار درست درمونی در بیارم، اینا دستگیرم شد. پس خواهش میکنم دربارش با سعید حرف نزن. نمیخوام از من برنجه. اصلا نگران نباش یاسر، به سعید چیزی نمیگم. ممنونم. دستت درد نکنه. قراره هی بهش چایی بدی یا قرار ازش بپرسی که شام چی میخوره؟ فعلا هیچ کس شام نمیخوره. باید اول سعید بیاد خونه، بعد جشن شروع میشه. سنم که از سعید هدیه‌شو گرفت، بعد شام میخوریم. یه رسم دیگه مونده؟ پس چی؟ باید به رسوم پایبند بود. یا خدا، بفرمایید قربان تحویل بگیرین. فعلا از شام خبری نیست. بذار کارشونو بکنن بابا. فرصتهای زیادی واسه اینجور مراسم دست نمیده. بذار کارشونو بکنن. هر کاری میخوای. باشه، هرچی برادر اخلاق همین الان خودش دستور داد. برو هر کاری میخوای بکن. من برم سر بزنم ببینم چه خبره. آره برو سر بزن ببین چه خبره. سلام. سعید، من دیگه نمیتونم این چیزا رو مخفی کنم. ببین برای چند روز دیگه باید همینطوری پیش بره. خیلی احساس گناه میکنم. دلم برای زهرا میسوزه. اون بهم اعتماد کامل داره. همه چیزو برام تعریف میکنه. اون وقت ببین من دارم چی کار میکنم. سنم جان گوش بده ببین چی میگم. هرچی بیشتر به زهرا فکر کنی خودت بیشتر آسیب میبینی. فقط به حرفم گوش کن، دربارش فکر نکن باشه؟ اصلا میدونی چیه؟ کلا زهرا رو نادیده بگیر. اینقدر دربارش فکر نکن. یه چیز دیگه هم بگم. بگو. سنم، چطور تونستی تا این حد پست باشی؟ فکرشو نمی کردم که. ببین زهرا داری اشتباه فکر میکنی، اصلا اینطوری نیست. دیگه لازم نیست بهم دروغ تحویل بدی. هرچی لازم بود و دیدم و شنیدم. یه دقیقه صبر کن. تو شرم نداری؟ زن داری و با همچین هرزه‌هایی میگردی؟ خواهش میکنم داد نزن، آرومتر. بذار هر کی میخواد بشنوه. همه باید بدونن کسی که فکر میکردم خواهرمه با هم این کارو کرده. چی داری میگه؟ قضیه اصلا اونطوری که فکر میکنی نیست. نمیخوام هیچی بشنوم. میرم پیش عمو همه چیو بهش میگم. نه زهرا تو همچین کاری نمیکنی. کی میخواد جلومو بگیره؟ تو؟ کسی که هیچ توضیحی برای این داستان نداره؟